خورشید داشت تازه طلوع می‌کرد و یک آقایی توی صبح به اون زودی مشغول شستن ماشینش بود. می‌بینه یه ماشین دیگه‌ای اومد آروم نزدیکش کنار پیاده رو پارک کرد و یه خانم و آقا سرنشین‌های این ماشین بودن. خانومی که توی ماشین نشسته بود بسیار وحشت زده بود، رنگش پریده بود و اصلا حال خوبی نداشت. انگار از یه چیزی خیلی ترسیده بود، اما آقایی که کنارش نشسته بود به شدت ریلکس و معمولی بود. این آقا تعجب میکنه، خب دیدن یک ماشین توی صبح به اون زودی براش عجیب بود. به علاوه این که اون خانم خیلی وحشت کرده بود، آروم میره جلو تا بپرسه آیا همه چیز اوکیه. همینطوری که داشت نزدیک میشد یهو یک صدای خیلی بلندی میاد و ماشین منفجر میشه. ماشین آتیش گرفته بود. تنها صدایی که به گوش میرسید جیغ زدن اون خانوم بود. اون آقا به سرعت شیلنگو بر میداره، میره جلو که سعی کنه با اون شیلنگ آب آتیش ماشین رو خاموش کنه، ولی بیفایده بود. صبحی که خیلی آروم شروع شده بود تبدیل شد به یک کابوس. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده‌های جنایی رو براتون تعریف می‌کنم. ما هر قسمت میریم سراغ یک پرونده واقعی جنایی و به تمام ابعاد و جزئیاتش با هم دیگه میپردازیم. ایشون هم آقای چارلیه، برای دوستانی که بار اول دارن چهره ما دو نفر رو میبینن. گفتیم که پرونده از جایی شروع شد که قرار بود یک صبح خیلی آرومی باشه، اما یه ماشینی میاد و یک خانمی توی اون ماشین نشسته بود، خیلی ترسیده بود. بعد از چند ثانیه ماشین منفجر میشه. خانمی که توی ماشین بود اسمش هانا کلارک بود. هانا یک زن 31 ساله سرزنده بود که همه ازش انرژی مثبت میگرفتن. داستان ما توی یک منطقه بسیار آروم و بانشاط در کمپ هیل توی قسمت شرقی شهر بریزیبل استرالیا اتفاق میفته. اما بریم تا بیشتر براتون از هانا بگم. هانا کلارک توی 8 سپتامبر 1988 متولد شد. تا سال 2020 اون مادر 2 دختر و یک پسر بود. هانا زن بسیار مهربون و آرومی بود. تمام وقتش رو، تمام زندگیش رو وقف بچه‌هاش کرده بود و سعی می‌کرد تمام احتیاجاتشون رو برآورده کنه. توی سال 2008 با یک آقایی آشنا میشه به نام روون بکستر. روبن متولد نیوزلند بود، 11 سال از هانا بزرگتر بود و موقعی که هم رو ملاقات کرده بودن هانا فقط 19 سالش بود. این رو هم بگم روبن قبلا یک بازیکن راگبی بود، خیلی هم بازیکن موفقی بود، اما بعداً این ورزش رو کنار میذاره. قبل از هانا یک بار ازدواج کرده بود و از همسرش جدا شده بود. رابطش با هانا بسیار با علاقه و شور و شوق و به معنای واقعی عشق آغاز میشه. بعد از چند وقت ادامه این ارتباط عاشقانه تصمیم میگیرن که با هم ازدواج کنن و زیر یک سقف زندگی مشترکشون رو ببرن جلو. تمام اطرافیان وقتی رابطه این دو نفر رو اوایل میدیدن فقط و فقط یک کلمه میومد توی ذهنشون، اون هم عشق بود. چیزی که اطرافیان از هانا و روئن میدیدن این بود که این زوج تلاش دارن بچه‌هاشون رو با هم بزرگ کنن، با وجود اختلاف سنی زیادی که داشتن، اما رابطه عمیقی بینشون برقرار بود. ولی این عشق کوتاه مدت بود بینشون و دائم نمیمونه. بریم تا بیشتر از جزئیات زندگیشون بگم. مادر هانا که اسمش سو بود اصلاً از همسر هانا خوشش نمیومد. اصلاً به روئن اعتماد نداشت، میگفت اصلا آدم قابل اعتمادی نیست و تو میتونی پارتنرهای خیلی بهتری رو توی زندگی داشته باشی. اما هانا رسما این طرز فکر مادرش رو ایگنور میکرد و اهمیت نمیداد. اما موضوع اینه فقط مادر هانا نبود که از روئن خوشش نمیومد. بقیه آدم‌ها هم خیلی نظر مثبتی روی روئن نداشتن. مثلا اکثر آدم‌ها میگفتن روئن بسیار مرد بی‌مسئولیتیه و اصلا نمیتونه ریسپانسیبیلیتی و مسئولیت توی زندگیش قبول کنه. حالا یعنی چی؟ یعنی مثلا خیلی وقتها این مردی که نمیشه گفت یک پسر 18 19 ساله است و الان دیگه یک مرد کاملا بالغه، عدد 4 رقمه کردیت کارتش رو فراموش میکرد یا رمزهاش رو فراموش میکرد. یا مثلا بعضی وقتا وقتی ماشین میخریدن نمیرفت تا مدارک ماشین رو ثبت کنه
لایسنسش رو اوکی کنه که خب چیز خیلی مهمیه دیگه. شما اگر این کارو انجام ندید از نظر قانونی میتونید به مشکل بخورید. اما یه ذره که از ارتباطشون میگذره، حنا میفهمه روئن فراموشکار نیست. روئن در واقع تنبلی میکنه و نمیخواد مسئولیت کارهای مهم زندگی رو به عهده بگیره. والدین حنا فکر میکردن که دخالت تو رابطه حنا باعث میشه دخترشون رو از دست بدن. سو مادرش اصلا از روئن خوشش نمیومد و میگفت که بسیار مرد از خود راضیه، اما خب نمیتونست خیلی هم به حنا فشار بیاره که الا بلا مثلا باید از همسرت جدا شی. اختلاف سنی بین روئن و حنا هم در نظر داشته باشیم، اختلاف سنیشون زیاد بود. این موضوع هم سو رو خیلی آزار میداد. میگفت تو میتونی بری با یک مردی که سنش خیلی به تو نزدیکتره توی رابطه باشی. گفتیم وقتی این دو نفر با هم آشنا شده بودن، حنا سنش خیلی کم بود، یعنی تازه فارغ التحصیل شده بود و روئن اون زمان 31 سالش بود. این یعنی حنا هنوز خیلی جوان بود برای وارد شدن توی یک زندگی مشترک. یه موضوع دیگه که خانواده حنا اصلا از روئن خوششون نمیومد این بود که وقتی روئن با حنا دیت میکرد، هنوز طلاق نگرفته بود، هنوز از همسر قبلیش، از رابطه قبلیش بیرون نیومده بود و این موضوع واقعا برای خانواده حنا ناراحت کننده بود. حتی وقتی که حنا به خانواده‌اش میگه ما تصمیم داریم با هم ازدواج کنیم، خانواده حنا به شدت مخالفت میکنن، روئن رو صدا میکنن، باهاش حرف میزنن، میگن تا زمانی که از همسر قبلی جدا نشدی نمیتونی با دختر ما وارد یک زندگی جدی بشی. و حتی این رو هم ازش میپرسن، میگن اصلا برای چی تو این همه وقته به گفته خودت هنوز با همسرت مشکل داری ولی ازش جدا نشدی؟ خب جدا شو ازش دیگه اگر باهاش مشکل داری و نمیخواین با هم زیر یک سقف باشین. و روئن در جواب میگه به خاطر مسئولیت‌هایی که در قبال بچه مشترکم با این زن دارم مجبورم فعلا باهاش توی یک خونه زندگی کنم و هنوز از هم جدا نشدیم. بالاخره در انتها روئن از همسرش جدا میشه، طلاق میگیره و به محض جدا شدن سال 2011 به حنا پیشنهاد ازدواج میده و با هم ازدواج میکنن. اما این ازدواج اصلا مورد علاقه و پسند خانواده حنا نبود و فکر میکنم ما هم الان میتونیم کاملتر درک کنیم که چرا خانواده حنا اصلا از روئن خوششون نمیومد. گفتیم حنا و روئن 3 تا بچه داشتن که بریم ما هم یک مقدار با این بچه‌ها بیشتر آشنا شیم. بزرگترین بچه‌شون آلیا بود. آلیا بچه بسیار باهوشی بود و خصوصیات اخلاقی خیلی خوبی رو از مادرش به ارث برده بود. بچه بعدی لایانا بود، دختر دومشون. همیشه دوست داشت که مورد توجه بقیه باشه و توی این کار موفق هم شده بود. همیشه هر جایی که میرفت نظر همه بهش جلب میشد. و بچه آخر تری بود که به نظر میومد برای والدینش از همه دوست داشتنی تر باشه. شاید چون سنش کمتر از بقیه بود و نیازهای بیشتری به خانواده‌اش داشت. حنا به معنای واقعی عاشق تری بود. یکی از اصلی ترین دلایلش این بود که تری توی ورزش استعداد بی‌نظیری رو از خودش نشون میداد و این باعث خوشحالی حنا و روئن شده بود. حالا چرا انقدر حنا و روئن عاشق ورزش بودن؟ چون توی ورزش بسیار فعال بودن. خب کسی که خودش ورزشکار حرفه‌ای باشه لذت میبره وقتی میبینه که بچه یا بچه‌هاش هم به ورزش علاقه دارن دیگه. اگه یادتون باشه اوایل پرونده گفتیم که روئن قبلا ورزشکار بوده و مدت زیادی رو برای انجام ورزش راگبی و باشگاه‌های مختلف میگذرونده. خب بدن خیلی ورزیده‌ای داشت، عضلانی بود، اما از یه جایی به بعد تصمیم میگیره ورزش راگبی رو بذاره کنار و به صورت مربی خصوصی توی باشگاه‌های بدنسازی کار کنه. خب برای کار کردن به عنوان مربی خصوصی نیاز داشت که بدنش ورزیده تر باشه، اما از روش‌های طبیعی و ورزش و زحمت این بدن طبیعی رو برای خودش نمیسازه، بلکه تمام این عضلات و بدن ورزیدش توسط داروی استروید ساخته شده بود. این موضوع باعث شد که روئن دچار اختلالات شخصیتی بشه. روئن و حنا هر دوشون مربی ورزش بودن ولی متدهای آموزشیشون کاملا با هم متفاوت بود. اول از همه این که حنا بدنش رو بدون هیچ گونه دارویی ساخته بود. تمام عضلاتش بر اثر تمرین‌های مکرر ساخته شده بود و اتفاقا خیلی هم اندام ورزشکاری و عالی داشت. بعدم این که کلاینت‌ها خیلی حنا رو بیشتر از روئن دوست داشتن، چون حنا بسیار مهربون بود، دلسوز بود، به خاطر همین مشتری‌های ثابت زیادتری از روئن داشت. حالا از اون طرف روئن چطوری بود؟ به خاطر مصرف داروهای مختلف بدنسازی که رفتار مستقیم روی هورمون داره، رفتار نامناسب و پرخاشگرانه‌ای با کلاینت ها داشت.
خیلی بدجور. مثلا توی سوشال میدیا اونا رو چاق و دست و پا چلفتی و زشت و بد ترکیب خطاب میکرد و به کلاینت های خانم همیشه توهین میکرد. روئن نمیتونست با مردم ارتباط بگیره و این موضوع کار و وضعیت مالیش رو بسیار تحت تاثیر قرار داده بود. نتیجه این که هنا کلاینت های بیشتری داره و روئن نمیتونست خیلی مشتری جذب کنه چی میشه؟ اینکه هنا درآمدش بیشتر از روئن بود و مسئولیت های مخارج و هزینه های زندگی همه به عهده هنا بود. هنا باید هزینه های زندگی رو میداد. مسئولیتش سنگین تر بود. یه چیز دیگه هم این وسط به وجود اومده بود که خیلی داشت هنا رو اذیت میکرد از سمت روئن. اونم این که روئن اصلا خوشش نمیومد وقتی میدید هنا از اون موفق تره. وقتی میدید کلاینت ها همه اصرار دارن که با هنا جلسات ورزشی رو بردارن و روئن رو رسما و علنا رد میکنن. روئن به معنای واقعی از موفقیت همسرش ناراحت بود، حسودی میکرد و اصلا دلش نمیخواست که همسرش از اون توی کار موفق تر باشه. با وجود مشکلات مالی که بینشون بود، در نهایت تصمیم میگیرن شاید اگر ما فیتنس کلاب خودمون رو راه بندازیم، بتونیم پول بهتری در بیاریم و این مشکلات مالی رو پشت سر بذاریم. این کار رو هم میکنن، فیتنس کلاب خودشون رو راه میندازن و توی زمانهای خالیشون به عنوان شغل دوم شروع میکنن توی فروشگاه ورزشی کار کردن. این تصمیم رو هم روئن گرفته بود که بتونه هنا رو تمام مدت زیر نظر داشته باشه و کنترلش کنه. این زوج به معنای واقعی متضاد همدیگه بودن. یکیشون مهربون بود و میتونست راحت با بقیه ارتباط برقرار کنه. اون یکی به شدت پرخاشگر بود و ارتباط گرفتن با دیگران براش از سخت‌ترین کارهای دنیا بود. همیشه طوری رفتار میکرد که برتریش رو نسبت به زنای دیگه نشون بده. این رفتارهای افتضاح و غلط روئن فقط با غریبه‌ها و مشتریاشون نبود، بلکه شامل حال نزدیک‌ها، دوست‌ها و حتی اعضای خانواده خود هنا هم میشد. یه بار یه خاطره ازشون میخوام براتون تعریف کنم. مادر هنا سو تصمیم میگیره که بیاد و جلسات ورزشی با هنا و روئن برداره. توی یکی از این جلسات ورزشی که روئن قرار بود حواسش به حرکت‌های سو باشه، از عمدی کاری میکنه که سو بخوره زمین. سو میخوره زمین، سرش به جا ضربه میخوره، زخم میشه، شدید خون میاد. و خب توی همچین شرایطی وقتی چنین اتفاقی حتی برای یک غریبه بیفته، آدم میره بالا سرش، تلاش میکنه بهش کمک کنه، ابراز تأسف میکنه، نگران میشه، ناراحت میشه، درسته. اما روئن این کارو نمیکنه. روئن میره بالای سر مادر همسرش و میبینه که سرش داره خون میاد، شروع میکنه مسخره کردنش و بهش با خنده میگه چقدر تو دست و پا چلفتی، مثلا یه حرکت ساده هم نمیتونی انجام بدی. و هنا و بقیه بودن که میان به سو کمک میکنن تا از روی زمین بلندش کنن و ببرنش بیمارستان. با وجود تمام رفتارهای بد روئن، پدر و مادر هنا به خاطر اینکه دخترشون رو از دست ندن، ارتباطشون قطع نشه و خب دخترشون تنها نمونه با این آدم، هیچی نمیگفتن و مجبور بودن که روئن رو توی خانواده‌شون بپذیرن. کلاس‌های ورزشی که روئن با کلاینت‌ها داشت براشون مثل کابوس شده بود برای کلاینت‌ها. روئن مدام به کلاینت‌ها توهین می‌کرد و اونا رو چاق و تنبل و به درد نخور خطاب می‌کرد. فکر کنید شما پول بدید، برید توی کلاس‌های ورزشی شرکت کنید و تحقیرتون هم بکنن. اما توی خونه هم با هنا و بچه‌هاش اصلاً رفتار خوبی نداشت. روئن هنا رو برای هر کاری که باعث ناراحتیش میشد تنبیه می‌کرد. نمیذاشت که بچه‌ها برن مادر بزرگ پدر بزرگشون رو ببینن و حتی هنا رو هم از ارتباط با برادرش منع کرده بود. بعد از مدتی هنا خودش رو به شدت منزوی و دور از خانواده و دوستاش میبینه. روئن کل زندگی هنا رو کنترل میکرد و نمیذاشت با کلاینت ها هم حتی کلاس داشته باشه. براش تعیین تکلیف میکرد که تو با چه کسایی حق داری و میتونی کلاس برداری، چه زمانی میتونی با کلاینت ها کلاس داشته باشی و با چه کسایی حق نداری کلاس داشته باشی. هنا توی خونه خودش مثل یک زندانی شده بود. روئن هر روز از هنا میخواست که باهاش رابطه جنسی برقرار کنه و اگر هنا قبول نمیکرد، روئن عصبانی میشد، هنا رو کتک میزد و یا خیلی وقتها به بچه‌ها پرخاش میکرد، سرشون فریاد میزد، بهشون میگفت حوصله‌تون رو ندارم. میدونید یه حالتی که انگار طلب داره رابطه جنسی رو، اصلا براش نشنیدن جا نیافتاده بود. نمیتونست قبول کنه، درک کنه که رابطه جنسی یک چیز دو طرف است و هنا هم باید دلش بخواد میل داشته باشه به برقراری این ارتباط.
روئن یه اخلاق دیگه هم داشت. بعد از اینکه حنا رو مجبور میکرد کارهایی رو انجام بده که باب میلش نبود بلکه باب میل خود روئن بود، مجبورش میکرد که کلاس‌های آموزشی و شغلش رو باب میل روئن برنامه‌ریزی کنه و کلاً هر کار دیگه‌ای که حنا رو ناراحت میکرد، حنا دوست نداشت انجام بده و فقط از کنترلگری روئن سرچشمه گرفته بود. بعدش شروع میکرد عذرخواهی کردن از حنا. عذرخواهی میکرد، میگفت ببخشید من رفتارم ناخواسته بوده، اون لحظه عصبانی شدم، دست خودم نبود، نمیدونم چرا انقدر خشمگین شدم و هدفم این نبودش که تو رو ناراحت کنم و تلاش میکرد از دل حنا در بیاره. ولی خب ما با این الگو آشنا هستیم دیگه، با خشونت خانگی حداقل در این چنل بارها و بارها صحبت کردیم و آشنا هستیم. دوباره بعد از چند ساعت یا چند روز روئن بعد از این عذرخواهی‌ها همون رفتار رو از سر میگرفت و تکرار میکرد. به خاطر این رفتارهای افتضاح، به خاطر این لایف استایل خیلی بدی که حنا با روئن داخلش قرار گرفته بود، حنا تبدیل شده بود به یک زن بسیار منزوی و این کنترلگری هایی که روئن روی حنا انجام میداد تمام مدت داشت حنا رو بیشتر و بیشتر افسرده میکرد و اینطوری نبود که فقط این رفتار افتضاح روئن روی حنا ساید افکت بد داشته باشه، رو بچه‌ها هم تاثیر گذاشته بود. بچه‌ها در حالی که الان هر سه تاشون کودک هستن، باید کودکی کنن، باید شاد باشن، خوشحال باشن و درگیر مشکلات شخصی آدم‌ها توی دنیای بزرگسالی نشن، برعکس بسیار افسرده و منزوی‌تر از قبل شده بودن. زندگی رویایی، ازدواج با عشقی که با هم کرده بودن، زندگی که شروع شده بود، الان تبدیل شده بود به یک کابوس بزرگ برای حنا و بچه‌هاش. حالا قطعا این سوال براتون پیش اومده که خب حنا مجبور نبود از تمام حرفهای روئن اطاعت کنه. خیلی جاها میتونست بگه نه، قدرت بیان داره دیگه، بگه نه. نه خیر، به این راحتی ها نبود. اگر جایی حنا تو روی روئن وای میساد، اگر جایی بهش میگفت نه من نمیخوام فلان کارو بکنم، نه من نمیخوام فلان تصمیمو بگیرم، فلان موضوع به خود من ربط داره، تصمیم گیریش با خود منه، و خیلی خلاصه بخوام بهتون بگم از دستورات روئن اطاعت نمیکرد، روئن بلا استثنا بهش آسیب میزد. حتی خیلی وقتها تهدیدش میکرد به چیزها و آسیبهای خیلی بدتر. این کنترلگری ها انقدر زیاد و بیمارگونه بود که حنا به خاطر روئن حتی نمیتونست لباسهای کوتاه یا رنگ روشن بپوشه. و ببینید این خیلی عجیبه ها، شما اختیار پوشیدن لباست دست خودت نباشه، دست همسرت باشه. واقعا نکس لول از کنترلگری. یک گشت ارشاد درونی داشت روئن تو وجودش. دقیقا من یادم زمانی که ایران بودم خیلی سال پیش، گشت ارشاد همینطوری بود. میگفت حتی شما لباسهای رنگ روشن هم حق ندارید بپوشید. حالا الان نمیدونم وضعیت توی ایران چطوریه، ولی روئن هم همینو به حنا میگفت حق نداری لباسهای سفید بپوشی. لباس قرمز، قرمز رنگش سکسیه، نارنجی به هیچ عنوان، لباسهای تیره بپوش. روئن به معنای واقعی خودش رو مالک تمام تصمیم‌ها و اندام و وجود و شخصیت حنا میدونست. دلش نمیخواست که هیچ مرد دیگه‌ای به حنا نگاه کنه، باهاش صحبت کنه، حالا حتی اگر در حیطه کاری باشن. یه حالتی بود که به حنا میگفت تمام مدت تو باید از چشم مردهای دیگه دور باشی. و خب عصبانیت روئن هی بیشتر و بیشتر میشد، جوری که از یه جایی به بعد حنا نمیتونست با این چیزها مخالفت کنه. میترسید که روئن عصبانی شه و وقتی عصبانی میشد شدتش خیلی بدتر از قبلا بود. آزار و اذیت‌های روئن دیگه فقط نسبت به حنا نبود. روئن موقع بازی با بچه‌ها تمام مرزها رو زیر پا می‌ذاشت و به احساسات بچه‌ها هیچ اهمیتی نمیداد. هر وقت بچه‌ها گریه می‌کردن، مسخره‌شون می‌کرد. اگر داشتن یک مسابقه رو میدادن، تلاش می‌کرد خرس گنده از بچه‌ها جلو بزنه، ببرتشون و بهشون ثابت کنه که ببینید شماها ضعیفید، ببینید من قویم، شماها هنوز خیلی جا دارید تا قهرمان بشید تو زندگیتون. حتی موقع بازی با بچه‌ها خیلی هم خشونت نشون میداد. یه بار توی همین بازی کردنا روئن آلیا رو هول میده، آلیا سرش زخم میشه و انقدر این زخم عمیق بود که میبرنش تا بقیه براش بزنن. روئن به جای عذرخواهی دخترش رو برای این کار سرزنش کرد. بهش گفت اگر تو دست و پا چلفتی نبودی، اگر دختر قوی تری بودی، هیچ وقت این اتفاق نمیافتاد. ببینید اینا همه در حالیه که سه تا بچه‌هاشون واقعا کودکن، یعنی هنوز به سن نوجوانی هم نرسیدن. اما این تنها رفتار بدش با بچه‌ها نبود. روئن به خاطر اینکه ورزشکار بود، عادت داشت بعد از تمرین دوش آب سرد بگیره. که خب این کار مخصوص افراد بالغه، خیلی هم خوبه، خیلی هم عالیه. اگر شما شرایط بدنیتون جواب میده به دوش آب سرد بعد از ورزش، چرا که نه. اما همونطوری که اشاره کردم این کار برای افراد بالغه.
اما روئن تری رو هم مجبور میکرد که این کار رو بکنه. تری هر بار که میخواست دوش آب یخ بگیره گریه میکرد، فریاد میزد، التماس میکرد، خواهش میکرد که بابا من دلم نمیخواد با آب یخ دوش بگیرم، اما روئن اصلا توجه نمیکرد و به این دوش ادامه میداد. روئن حتی از بچه‌هاش موقع دوش آب سرد عکس و فیلم هم میگرفت و توی فضای مجازی و اینستاگرام و این ور اون ورش پخش میکرد. کپشن براشون مینوشت حتی بچه‌های منم دوش آب سرد میگیرن. میدونید یه حالت کنایه انداختن به آدم‌های دیگه. بچه‌ها با وجود سن کم متوجه شرایط بد زندگیشون بودن. آلیا دختر بزرگترشون که گفتم مثل مادرش بسیار باهوش بود و خیلی هم دختر صبوری شناخته شده بود، خیلی وقتها با روئن بحث میکرد. تو روش وای میساد، مقاومت از خودش نشون میداد و سعی میکرد که نذاره پدرش روئن اینقدر اذیتشون کنه. هر وقت دعوای پدر و مادرش رو میشنید میرفت جلو و سعی میکرد از مادرش دفاع کنه. اما خب تا یه حدی میتونست این کار رو بکنه دیگه. از یه جایی به بعد حنا متوجه شد رفتارهای روئن فقط زندگی خودش رو تحت تاثیر قرار نداده و داره به بچه‌ها هم آسیب وارد میکنه. پس تصمیم گرفت که یک کار اساسی بکنه. حنا حتی انقدر روی روئن بی‌اعتماد بود که با خودش این فکر رو میکرد ممکنه روئن برای اینکه فقط حال منو بگیره بخواد بچه‌ها رو اذیت کنه. کاری که ما بارها و بارها از مردها و پدرهای کنترلگر توی همین چنل تعریف کردیم، بارها داستانهاش رو گفتیم، توی پرونده‌های قبلی هست، میتونید مرور کنید اگر تازه هستید توی این چنل. برای همین اصلا دوست نداشت که روئن عصبانی بشه و نذاره که اون بتونه بچه‌ها رو ببینه یا حالا هر اقدام احمقانه دیگه ای انجام بده. تصمیم میگیره که محتاطانه و عاقلانه قدم برداره برای تموم کردن این رابطه. همون سال اتفاقی برای حنا افتاد که کل زندگیش رو تغییر داد. حالا اون اتفاق چی بود؟ روئن به تازگی به کشتی ژاپنی علاقه‌مند شده بود. یه روز بعد از اینکه از تمرین این ورزش برگشته بود و آدرنالین بالایی داشت، به حنا حمله میکنه. با همسر یه چیزی بحثشون میشه، در ادامه این بحث رسما حمله میکنه به حنا. دستاش رو دور گردن حنا فشار میده، بهش توهین میکنه، بهش فحش میده. حنا از شدت ترس اون لحظه متوجه نشد که قربانی خشونت خانگیه و باید بره به پلیس ریپورت کنه این رفتار رو. پیش خودش گفت اوکی این هم یکی دیگه از رفتارهای خشونت‌آمیز روئنه، اما در واقع باید میرفت و این کار رو میکرد. ببینید این حمله روئن از تمام رفتارهای قبلیش بدتر بود. حنا تصمیم گرفت که دیگه من باید توی اولین فرصت دست بچه‌ها رو بگیرم، از این خونه برم و روئن رو برای همیشه ترک کنم. ما بارها توی این چنل گفتیم افرادی که قربانی خشونت خانگی هستن، اونجوری که ما خیلی راحت داریم زندگیشون رو از بیرون نگاه میکنیم نمیتونن رفتار کنن. ما بیرون اون موضوعیم و میشینیم میگیم که خب فرار میکردی، خب میرفتی، خب این کارو میکردی، خب اون کارو میکردی. اما در واقعیت برای این آدم‌ها به این راحتی نیست. حنا نمیدونست که چه جوری باید از خونه بزنه بیرون با بچه‌هاش که هم جونشون در خطر نیفته، هم روئن خیلی عصبانی نشه و همین که خب بالاخره از این زندگی برن بیرون. بعد از اون اتفاقی که اون روز افتاد با خانواده‌اش با اطرافیانش صحبت میکنه و اونا یک مقدار بیشتر آگاهش میکنن، میگن ببین این رفتار روئن به معنای واقعی خشونت خانگیه و تو میتونی خیلی ساده ازش شکایت کنی. حنا تصمیم میگیره با پلیس تماس بگیره، زنگ میزنه به پلیس، با یک کاراگاهی پشت تلفن صحبت میکنه. اون کاراگاه یه سری سوالها رو از حنا میپرسه و در جواب اون سوالها یکی از سوالها این بودش که مثلا رابطه جنسیتون چطوریه؟ آیا با رضایت خودت هست؟ و خب طبیعتا حنا میگه نه، من اصلا رضایت ندارم برای رابطه جنسی با روئن. خیلی وقتها به زور این رابطه جنسی بینمون برقرار میشه، به زور سکس میکنیم. خیلی وقتها وقتی من نه میگم روئن رفتار خیلی بدی نشون میده و اونجا این کاراگاه به حنا میگه ببین تمام این چیزها علائم خشونت خانگیه. این آدم زورگوه، قلدره، مشکلات منتالی داره و خطرناکه برای تو و بچه‌هات. اگر که بخوام تماسش رو با این کاراگاه خیلی واسهتون خلاصه کنم، این کاراگاه خیلی با صبر و حوصله چندین دقیقه توی یک تماس طولانی حنا رو به معنای واقعی آگاه میکنه و تمام قوانین رو بهش توضیح میده، چیزی که ما کمتر توی کیس ها میبینیم و وظیفه تمام پلیس هاست. ولی خب چون کمتر میبینیم ما باید تقدیرشون کنیم، واقعا دم این کاراگاه گرم. بعد از اون تماس حنا آگاه میشه، دست بچه‌هاش رو میگیره، حاضرشون میکنه، یک لوازم و وسایل جزئی جمع میکنه و میرن خونه پدر و مادر حنا.
ما الان رسیدیم به اوایل نوامبر. حنا اقدام کرده برای طلاق گرفتن، درخواست طلاق داده، اما هنوز نتونستن از هم 100% و رسمی جدا شن. به هر حال پروسه طلاق خیلی وقتها میتونه طولانی و نفسگیر باشه. توی این بازه زمانی حنا تصمیم میگیره که به روئن اجازه بده یک مقداری با بچه‌ها وقت بگذرونه، چون واقعیت بچه بودن دیگه. اونا هم یه ذره دلتنگی میکردن و حنا هم پیش خودش میگه که خب من با این آدم مشکل دارم، ولی بچه‌ها نباید درگیر مشکلات شخصی ما بشن. بچه‌ها حق این رو دارن که پدرشون رو ببینن. یه موضوع دیگه هم بود، هنوز دادگاه رأیی نداده بود که حضانت کامل بچه‌ها باید دست حنا باشه. اگر که می‌خواست 100% روئن رو دور کنه از بچه‌ها و نذاره بچه‌ها رو ببینن، بعدها روئن میتونست از این موضوع بر علیه حنا استفاده کنه. مشکل بعدی این بودش که میدونست در مورد موضوع بچه‌ها نمیتونه به روئن اعتماد کنه. روئن اصلا آدم مورد اعتمادی نبود. خب این جدا شدن حنا، بردن بچه‌هاش، جدا کردن زندگیش، با وجود اینکه حالا حتی هنوز کار طلاقشون هم اوکی نشده بود، از نظر احساسی روئن رو خیلی تحت فشار قرار داد. یعنی کلا که این آدم کنترلگر و عصبانی بود، الان بدتر هم شده بود. تصمیم میگیره بره به کلیسای محلشون و از کشیش اون کلیسا درخواست کمک کنه، مشورت بگیره. اسم اون کشیش کریستوفر بود. کریستوفر کم کم متوجه میشه که یه سری خصوصیات اخلاقی روئن واقعا عجیب و غریبه و نرمال نیست و یه جورایی عامیانه بخوام بگم حنا حق داشت که از این زندگی خارج شه. مثلا توی همون صحبت‌های اولیه با روئن میفهمه که روئن به معنای واقعی میل به کنترل کردن آدم‌ها داره. ببینید چقدر کنترلگری در شخصیت و رفتار روئن قویه که حتی تو چند ساعت یا چند دقیقه اول صحبتش با یک کشیش، اون کشیش متوجه این موضوع شده بود. به هر حال کریستوفر سعی میکنه اعتماد روئن رو جلب کنه، روئن بیشتر باهاش صحبت کنه. روئن به کریستوفر اعتماد میکنه، بهش میگه من میدونم رفتاری که نشون دادم خشونت آمیز بود، میدونم خیلی از کارهایی که دارم میکنم برخلاف قانون. منظورش خشونت هایی بود که داشت روی حنا انجام میداد، ولی من به کمک نیاز دارم. و خب کریستوفر کشیش دیگه، تراپیست که نیست، روانشناس که نیست، نمیدونست چجوری باید واقعا به روئن کمک کنه تا شرایط زندگیش رو بهبود ببخشه. برای همین به روئن میگه ببین تو باید بری پیش یک شخص متخصص، باید مراجعه کنی به یک تراپیست. اما خب اونجایی که میتونیم حدس بزنیم روئن این کار رو نمیکنه و دیگه پیش اون کشیش هم نمیره. چند روز بیایم جلوتر. یه روز وقتی حنا و بچه‌ها داشتن توی خیابون برای خودشون قدم میزدن و میگفتن میخندیدن، از روزشون لذت میبردن، یهو روئن جلوشون سبز میشه، دختر بزرگشون رو به زور میگیره، میگه باید بیاد پیش من، دلم برای دخترمون تنگ شده، و میره. یعنی به همین سرعتی که دارم براتون تعریف میکنم. حنا خیلی ترسیده بود، دو تا بچه‌های دیگه‌ش خیلی ترسیده بودن، دختر بزرگشون قطعاً وحشت کرده بود. اما خب حنا نمیخواست با این آدم توی خیابون درگیر شه تا یه وقت جون بچه‌هاش به خطر بیفته. تا فرداش هر چقدر حنا با روئن تماس میگرفت، روئن تماس‌ها رو پاسخ نمیداد و علنا 24 ساعت بود که حنا هیچ خبری از دختر بزرگش و روئن نداشت و دلش خیلی شور میزد. در نهایت با پلیس تماس میگیره، تصمیم میگیره که از پلیس کمک بگیره. پلیس لوکیشن لایانا رو پیدا میکنه و بالاخره لایانا رو سالم به مادرش تحویل میده. ولی خب ببینید این اتفاق، این حالتی که انگار لایانا توسط پدرش دزدیده شده بود، تاثیر خیلی بدی تا مدت‌ها روی رفتار و ذهن این بچه گذاشته بود. پلیس پیشنهاد میده که حنا از روئن شکایت کنه و برای بچه‌ها یک پروتکشن اوردر بذارن تا روئن نتونه دوباره این کار رو بکنه. ولی حنا تحت تاثیر ناراحتی و ترس بسیار زیادی که از روئن تا اون لحظه تجربه کرده بود، به خصوص رفتار اخیرش که اومده بود و بچه رو یهو ازش گرفته بود، این کار رو نمیکنه. هرچند ما توی خیلی از پرونده ها دیدیم این پروتکشن اوردر خیلی هم نمیتونه جلوی خیلی از اتفاقها رو بگیره. میدونید یه حالتی بود میترسید، میگفت منی که اصلا با این آدم چند روز بود کار نداشتم و داشتم واسه خودم تو خیابون راه میرفتم، یهو اومده بچه‌ها رو ازم گرفته و رفته. حالا اگر پروتکشن اوردر بگیرم، از شدت عصبانیت چه بلاهای دیگه ای میتونه سر بچه‌ها بیاره. دادگاهاشون همچنان ادامه داره و من یک چیزی راجع به دادگاهاشون بهتون بگم. با اینکه روئن بسیار مشکلات زیادی به وجود آورده، با اینکه بارها و بارها به بچه‌ها آسیب زده، به حنا خیلی آسیب زده، اما به طرز عجیبی دادگاه حضانت بچه‌ها رو به هر دوشون میده. این یعنی چی؟ این یعنی روئن میتونه همچنان از حنا و بچه‌ها سوء استفاده کنه.
یه روز بعد از اینکه بچه‌ها پدرشون رو دیدن، حنا اومد دنبالشون تا ببرتشون پیش خونه والدین خودش، پیش پدر مادر خودش. ولی قبل از اینکه برن، روئن میخواست حنا رو تحقیر کنه و عکس‌هایی از حنا که توی این عکس‌ها حنا لباس زیر تنش بود، چاپ کرده بود و نزدیک ماشینش گذاشته بود، مثلا چسبونده بود رو شیشه ماشینش. این در حالیه که بچه‌ها هم اون عکس‌ها رو دیدن. حنا خیلی عصبانی شد، سعی کرد که عکس‌ها رو از روی ماشین برداره، اما روئن نمیذاشت. روئن شونه‌های حنا رو گرفته بود و اجازه نمیداد که حنا بتونه عکس‌ها رو برداره. توی همین موقعیت انقدر بازو و دست‌های حنا رو محکم گرفته بود که بازوی حنا رو پیچوند و به صورتش یک ضربه محکم وارد کرد که باعث شد لبش بشکافه. میزان خشونتگری رو میبینید چقدر بالاست. همون لحظه سو مادر حنا صدای داد و بیداد شنیده بود، بدو بدو میاد و بالاخره میتونه حنا رو از زیر دستهای این آدم خشونتگر نجات بده. به معنای واقعی اگر سو اونجا نبود، حنا ممکن بود آسیب‌های خیلی بیشتری ببینه. سو شروع کرد فریاد زدن، داشت بلند داد میزد که زنگ بزنید پلیس بیاد، این آدم دیوونه است، صورت بچه‌مو داغون کرد و روئن به خاطر داد و فریادهای سو مثل یک موش ترسو سریع از اونجا فرار میکنه. حنا بعد از این اتفاق میره به پلیس مراجعه میکنه، شکایت از روئن پر میکنه، ولی خب تا اونا بخوان یه سری مراحل اداری انجام بدن و ما میدونیم اینجور چیزا، اینجور شکایت ها چندین روز طول میکشه. اون اتفاق غیر قابل جبرانی که نباید بیفته بالاخره رقم میخوره. صبح روز بعد یعنی 19 فوریه سال 2020 حنا مثل هر روز میخواست بچه‌ها رو سوار ماشین کنه تا به مدرسه و مهد کودک ببره. وقتی داشتن سوار ماشین میشدن، روئن یک دفعه ظاهر میشه و اون هم به سرعت میشینه داخل ماشین. حنا خیلی ترسیده بود. از روئن خواهش میکنه که تنهامون بذار، از ماشین برو بیرون، اما روئن اصلا توجه نمیکرد و به حنا دستور میده که رانندگی کنه. حنا نمیخواست روئن عصبانی بشه، نمیخواست شرایط رو بدتر کنه، به خاطر همین آروم شروع میکنه به رانندگی کردن. حنا به خیابون بعدی میره و اینجا همون اول پرونده است که بهتون گفتم یک آقایی صبح خیلی زود داشت ماشینش رو تمیز میکرد. روئن یک قوطی همراهش بود، توی این قوطی بنزین بود. این قوطی رو بر میداره و شروع میکنه خالی کردنش روی حنا و بچه‌ها. اون آقایی که اول پرونده گفتیم داشت ماشینش رو میشست و شاهد این حادثه بود، اسمش مایکل زک بود. حنا فریاد میزد، از این مرد کمک میخواست، فریاد میزد که روئن میخواد ما رو بکشه، داره رومون بنزین میریزه، اما این آقا یه ذره فاصلش زیاد بود و خیلی خوب نمیتونه صحنه رو ببینه یا صدا رو بشنوه. روئن محکم حنا رو گرفته بود و نمیذاش تکون بخوره، در ماشین رو نمیذاش باز کنه. مایکل به ماشین نزدیک میشه که ببینه آیا همه چیز اوکیه یا نه، چه اتفاقی افتاده، که همون لحظه روئن فندکش رو روشن میکنه و میندازه روی زن و بچه‌هاش. ماشین در عرض چند ثانیه آتیش میگیره و صدای جیغ حنا بود که توی کل خیابون و کوچه پخش شده بود. مایکل از دیدن اون صحنه وحشت کرده بود و اطرافش شعله‌های آتیش میدید و بوی بنزین و سوختگی بدن حس میشد. به طور بگم معجزه آسا، باور نکردنی، حنا میتونه از ماشین فرار کنه و همون موقع تا از ماشین فرار میکنه ماشین منفجر میشه. حنا شدیداً سوخته بود ولی جون سالم به در برده بود. داد میزد، فریاد میزد بچه‌هام کجان؟ میدونید تمام مدت حنا داشت همین حرفو میزد، اصلا نگران سوختگی‌های شدید بدن خودش نبود. تمام مدت فکرش پیش بچه‌هاش بود و برای نجات جون بچه‌هاش داشت درخواست کمک میکرد. همون لحظه یک ماشین دیگه‌ای داشت رد میشد. ببینید گفتیم صبح زود بود، خب خیابون خیلی خلوت بود دیگه، یعنی آدم‌ها هنوز خیلی جمع نشده بودن. یه ماشین دیگه‌ای داشت رد میشد، اتفاقا راننده اون ماشین یک آقای دکتری بود. صحنه رو میبینه، حنا رو میبینه که تمام بدنش سوخته، ماشینش رو نگه میداره، به سرعت میاد سمت حنا و حنا اصلا نمیذاشت این آقا بهش دست بزنه، هی میخواست فقط بره سمت ماشینی که در حال آتیش گرفتنه و در باز کنه و بچه‌هاشو نجات بده. تمام مدت با فریاد به این دکتر میگفت بچه‌هام کوشن، چه اتفاقی برای بچه‌هام افتاده، بچه‌هام تو ماشین گیر کردن، منو ول کن، برو بچه‌ها رو نجات بده. حنا تمام مدت به خودش فحش میداد، خودش رو سرزنش میکرد، میگفت من نتونستم جون بچه‌هامو نجات بدم و این در حالی بود که ماشین همچنان داشت توی آتیش میسوخت. مایکل که داشت ماشینش رو میشست، شیلنگ آب رو برمی‌داره، تلاش میکنه با اون آب آتیش توی ماشین رو خاموش کنه، اما آتیش شعله‌هاش خیلی بیشتر و بزرگتر از اون چیزی بود که با یک شیلنگ باریک
بشه آتیشش رو قطع کرد، خاموش کرد. مایکل و اون آقای دکتر از حنا میخواستن که از ماشین فاصله بگیره تا بتونن آتیش رو خاموش کنن، ولی حنا مدام با گریه و فریاد و وحشت میگفت بچه‌هام کجان؟ ببینید توی لحظه اولیه انفجار ماشین مایکل متوجه نشده بود که بچه‌ها داخل ماشین هستن. بعدتر وقتی فریادها و جیغ‌های حنا رو میشنوه این موضوع رو میفهمه. تلاش میکنه که بچه‌ها رو از ماشین در بیاره، ولی خیلی دیر شده بود و آتیش همه جا رو فرا گرفته بود. حنا گفتم بهتون کل بدنش سوخته بود، یه گوشه خیابون نشسته بود، گریه میکرد و میگفت بچه‌هام، یکی بچه‌هامو نجات بده. سوختگی 97% بدنش رو در بر گرفته بود. خیلیه و میشه گفت فقط پاهاش یک مقدار سالم مونده بود و کمتر سوخته بود. اما با وجود درد بسیار زیادی که داشت فقط به بچه‌هاش فکر میکرد. وقتی پلیس به صحنه رسید و میزان سوختگی بدن حنا رو دید، میدونست حنایی که همون لحظه تونسته از ماشین بیاد بیرون اینقدر سوخته، تقریبا شانس نجات زنده پیدا کردن بچه‌ها، نجات دادن بچه‌ها 0%. ولی خب حنا نمیخواست اینو باور کنه. حنا هنوز معتقد بود که بچه‌های من توی ماشین زنده‌ان و میشه نجاتشون داد. حنا رو منتقل میکنن به بیمارستان. یک افسر پلیسی میاد تا بتونه با حنا صحبت کنه. کدوم افسر بود؟ همون افسری که بهتون گفتم چند ماه پیش با حنا تلفنی صحبت کرده بود، کلی آگاهش کرده بود در رابطه با خشونت خانگی و خیلی کمک حال حنا بود. این افسر توی استیتمنت گرفتن از حنا هم خیلی صبر و حوصله به خرج میده. خیلی با شعور، خیلی با رفتار واقعا عالی با حنا صحبت میکنه. بعدها به این افسر مدال افتخاری میدن، ازش تقدیر میکنن انقدر رفتارش توی اون شرایط بحرانی عالی بود. حنا به انگسکی، همین افسر پلیس، میگه که روئن چه کارهایی کرده بود، اتفاقات صبح رو تعریف میکنه. ببینید اینا همه در حالیه که حنا واقعا داره از حال میره و حالش خیلی بده. این افسر ازش سوال میپرسه آیا روئن قبلا تو رو تهدید کرده بود که من میکشمت؟ و حنا میگه آره، چند بار وقتی که خیلی عصبانی میشد گفته بود، اما هیچ وقت جوری رفتار نکرده بود که من فکر کنم میخواد جون من رو بگیره. همیشه خشونت‌هاش در حدی بود که فقط احساس میکردم داره کتکم میزنه یا میخواد کتکم بزنه. دکترها تمام مدت که این پلیس داشت با حنا صحبت میکرد تلاش میکردن دردهای حنا رو کمتر کنن، ولی کم کم هوشیاری حنا داشت کمتر و کمتر میشد و نمیتونست دیگه صحبت کنه. اما ما همینجا حنا رو توی بیمارستان بذاریم و ببینیم که چه بلایی سر خود روئن اومده. در زمان این حادثه رفتار روئن خیلی عجیب بود. با اینکه سوختگی 80% بدنش رو گرفته بود، این خودش هم خیلی سوخته بود، از ماشین خارج شد. وقتی حنا داشت برای نجات بچه‌ها تلاش می‌کرد، گوشه خیابون نشسته بود و خیلی ریلکس داشت سوختن ماشین رو تماشا می‌کرد. بعد از جاش بلند میشه، میره سمت ماشین. الان دیگه کم کم مردم رسیده بودن. یکی از شاهدینی که توی صحنه بود میبینه که روئن با اون حال بدی که داره میره به سمت ماشینی که داره میسوزه، سعی میکنن جلوش رو بگیرن، اما همون موقع روئن یک چاقو از جیبش در میاره و چاقو رو میذاره روی گردن خودش. شاهدین خیلی تلاش میکنن که منصرفش کنن از این کار، بهش میگن خواهشاً به خودت آسیب نزن، ولی روئن همینطوری این چاقو رو داشت بیشتر روی گردنش فشار میداد. یه چیز ناراحت کننده دیگه هم بگم، یک بخشی از ماشین کمتر داشت میسوخت و روئن رفته بود همون قسمت وایساده بود. وقتی شاهدها میخواستن نزدیک ماشین شن و بچه‌ها رو نجات بدن، روئن با چاقو شاهدها رو تهدید میکرد و میگفت حق ندارید نزدیک شید. یعنی ببینید خباثت تا چه حد، ببینید کثیفی تا چه حد. میشه گفت شاید 1%، شاید 2% چانس این بود که بچه‌ها رو نجات بدن، اما روئن نمیذاشت هیچ کس نزدیک ماشین شه. روئن خیلی اصرار داشت که بچه‌ها حتما باید توی این آتش سوزی 100% بمیرن. در نهایت هم وقتی که خیالش راحت میشه آتش به اندازه کافی کل ماشین رو گرفته، چاقو رو محکم توی قلب خودش فرو میکنه و جون خودش رو میگیره. بچه‌ها 100% فوت کرده بودن و جز اجساد کوچیک سوخته شدهشون هیچ چیز دیگه ای ازشون باقی نمونده بود. انگیزه روئن از این کار معلوم نیست. دکتری که شاهد این تراژدی بود، سوختگی‌ها و زخم‌های روی بدن حنا رو مرگبار میدونست. میگفت من تا به حال چنین میزان سوختگی از نزدیک توی حیطه کاریم ندیده بودم. شجاعت حنا رو تحسین کرد و گفت تلاش بی‌وقفش برای اینکه توی اون شرایط باز می‌خواست بچه‌هاشو نجات بده واقعاً ستودنی
روانی بود. هانا کلارک هم همون روز توی بیمارستان در اثر سوختگی شدید از دنیا میره. اون زمان مرگش فقط 31 سال داشت و خودش و بچه‌هاش قربانی خشونت خانگی بودن. هانا با وجود تمام سختی‌ها همیشه سعی می‌کرد که از بچه‌هاش در برابر خشونت‌های روئن محافظت کنه، اما در نهایت روئن اون کاری که نباید می‌کرد رو کرد. 9 مارس 2020 هانا و بچه‌هاش خاکسپاری شدن. توی این حادثه خانواده هانا خیلی تحت تاثیر قرار گرفتن. واقعا حالشون بد بود، از نظر روحی خیلی به هم ریخته بودن و تصمیم میگیرن که به یاد هانا و بچه‌هاش یک بنیاد با هدف مبارزه با خشونت خانگی توی استرالیا راه بندازن. 4 روز بعد از این مرگ دردناک هزاران نفر حاضر شدن تا با هانا و فرزنداش خداحافظی کنن. یاد و خاطره هانا همیشه توی این منطقه، توی اون شهر باقی موند و مردم توی محوطه حیاط خونشون گل و درخت کاشتن، به یاد هانا و بچه‌هاش راهپیمایی‌های خیلی زیادی رو انداختن. چقدر اخبار این حادثه وحشتناک رو پوشش داد، ولی چه فایده؟ توی دسامبر سال 2020 هانا به عنوان زن سال توسط مری کلر انتخاب شد و شجاعتش در مقابله با خشونت خانگی مورد تحسین قرار گرفت. با اینکه روئن زنده نیست، ولی پلیس این پرونده رو نبسته. هدف پلیس اینه که با شناخت انگیزه‌های روئن بتونه از اتفاقات مشابه بعدی جلوگیری کنه. یعنی هنوز دارن روی این پرونده تحقیق میکنن که بفهمن به چه دلیلی روئن این کار رو انجام داد. افرادی که روئن رو میشناختن از اون به عنوان یک آدم بسیار خودخواه و خشن یاد کردن. یکی از دوستای هانا، نیکول، از این حادثه و کمکاری پلیس احساس تأسف کرد و پلیس رو بازخواست کرد که چرا به وقتش به هانا و بچه‌ها کمک نکردید. از دادگاه خیلی انتقاد کردند که چرا شما حضانت رو بین این دو نفر شیر کردید. در حال حاضر جواب به تمام این سوالها و چراها بی پاسخ مونده، اما یک چیز مشخصه: خودخواهی روئن. خودخواهیش باعث این حادثه شد. مادر هانا بعد از این اتفاق با رسانه‌ها خیلی بیشتر صحبت میکنه و حقایق وحشتناکتری راجع به زندگی این دو نفر رو به رسانه‌ها میگه. مثلا تعریف میکنه یک خاطره دیگه ای رو میگه: یک باری که توی جیم بودیم، توی باشگاه بودیم، هانا و روئن با هم بحثشون میشه. در واقع روئن به یک موضوع خیلی الکی گیر میده، خیلی خشونت آمیز شروع میکنه، پرخاشگرانه صحبت میکنه با هانا و در ادامه این نوع صحبت افتضاح هانا رو هل میده زمین، جوری که هانا یه قسمتی از بدنش خیلی محکم میخوره به یکی از وسیله‌های ورزشی. و خب این به ما نشون میده که روئن چقدر راحت اعمال خشونت میکرد، فارغ از اینکه ما الان در یک محیط پابلیک هستیم، اینجا جزو اماکن عمومیه و من حداقل این خشونت خانگی ما ببرم زیر سقف خونه که کسی نبینه. اصلا از هیچی ترس نداشت. اون کشیشی که با روئن صحبت کرده بود میاد با منابع حرف میزنه، میگه که روئن بسیار شخص کنترلگری بود. من تو همون چند ساعت صحبت اولیه فهمیدم که اصلا حس همدردی و دلسوزی نسبت به اطرافیانش نداشت. درد و رنج دیگران براش مهم نبود و تنها چیزی که واسش مهم بود این بودش که اطرافیان و آدمهای دورش رو تحقیر کنه و کنترل. چند وقت بعد در ادامه تحقیقات پلیس راجع به این پرونده، بهتون گفتم پرونده رو نبستن دیگه، یک یادداشتی از روئن بکستر پیدا میکنن مربوط به زمان قبل از حادثه. توی این نوت روئن نوشته بود که خودش رو یک قربانی میدونه و گفته بود که دیگه نمیتونه این وضع رو تحمل کنه. هانا باید بفهمه چقدر برای من سخته که دیگه بچه‌ها و خانواده‌ام کنارم نیستن و زندگیم نابود شده. میدونید به زور میخواست یک خانواده رو کنار خودش نگه داره. توی این یادداشت روئن همه حق رو به خودش داده بود و هانا رو دلیل نابود شدن زندگیشون میدونست. این نوت انگیزه روئن رو مشخص میکنه. احتمالاً قصد داشته که بچه‌ها رو بدزده، بهشون آسیب وارد کنه تا از هانا انتقام بگیره. حتی مشخص میشه 1 هفته قبل از این اتفاق غم‌انگیز توی 13 فوریه هانا در مورد خطرات احتمالی که از سمت روئن براش اتفاق میفته یا خواهد افتاد با دوستاش صحبت کرده بود. یکی از دوستاش، گفتم اسمش نیکول بود، عقب‌ترم راجعش صحبت کردیم، به جای هانا یه بار با پلیس تماس گرفته بود، بهش گفته بود که هانا و بچه‌هاش در خطرن، ولی پلیس این هشدارهای نیکول رو هم جدی نگرفته بود. این به ما نشون میده که ناکافی بودن قوانین حفاظت از زنان در برابر خشونت خانگی میتونه باعث چنین فجایعی بشه. اگر مقامات پلیس، اگر حکم دادگاه بهتر عمل میکردن، میتونستن جلوی این اتفاق رو بگیرن و امنیت جانی هانا و فرزنداش رو تأمین کنن.
پرونده امروز به اتمام رسید. من تمام اطلاعاتی که میشد در رابطه با این کیس جمع‌آوری کرد رو جمع کردم و در اختیار شما قرار دادم. واقعا پرونده تلخی بود. بیان چنین خشونت‌های خیلی سخته حداقل برای من. اما قبل از اینکه پرونده رو به اتمام برسونیم، مثل همیشه بریم تا لحظه‌ای در رابطه با قربانیان کیسمون صحبت کنیم. حنا و فرزنداش دوران سختی رو میگذروندن فقط و فقط به خاطر حضور یک آزارگر در زندگیشون. علیرغم مواجه شدن با چالش‌های غیرقابل تصور توسط همسرش، حنا تمام مدت در تلاش بود تا از 3 فرزندای گرانقدرش به شدت محافظت کنه. آلیای 6 ساله، لایانای 4 ساله و تری 3 ساله و حنا به بدترین روش ممکن، یعنی سوختگی، به قتل میرسن. اون هم توسط همون شخصی که باید از اونا محافظت میکرد و قرار بود امن‌ترین نقطه برای فرزندا و همسرش باشه. خنده‌ها، لبخندها و دست‌های مهربونشون برای همیشه در قلب ما حک خواهد شد. یادشون زنده و گرامی. ممنون که تا اینجا با من همراه بودید. اینم تریت چارلی. یادتون باشه حتما در رابطه با این پرونده برای من کامنت بذارید. اگر که هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید و محتوای جنایی رو دوست دارید، میتونید دکمه سابسکرایب رو بزنید. اگر هنوز پرونده رو لایک نکردید، لایک شما خیلی من رو خوشحال میکنه. مراقب خودتون باشید. چارلی دیگه کم کم داره میاد کلا جای من بشینه. توی پرونده‌های بعدی به زودی میبینمتون.